خودمون. خواننده ها رو کدوم ها رو دوست داری و دنبال میکنی؟ اسم ببر یکی دوتاشون. خب من در 50 هم دیگه بودم، باشون زندگی کردم دیگه. تمام اون چی که یاد گرفتم از موسیقی دهه طلایی موسیقی ایران، من همشون اساتید من هستن. عرض کنم که ابراهیم حامدی خیلی ازش یاد گرفتم، از ابی نازنین بله خیلی یاد گرفتم. عرض کنم از معین خیلی یاد گرفتم. دو تا سبک متفاوت. برای همینه دیگه میگم این روح سرکشه اونجا هم خودشو نشون میده. اون یه صدای پر از حماسه و در قطعه خلیج فارس عزیز دیدین که چه حماسه‌ای داره اون صدا واقعا. و جناب محمد شمس نازنین با فوق‌العاده، اصلا نمیشه حرف زد در رابطش. معین یه جایی اون لطافت، اون ایرونی بودنه و اون لطافت، اون عاشقانه ها که خب تأثیر گذاشتن رو من. مگه میشه که تأثیر نذاشته باشم؟ من ازشون یاد گرفتم. عرض کنم که بله خیلی های دیگه بودن، عارف عزیز بله تقریبا همشون، چون یه تمام کارهای خوب و تمام خواننده های خوبی که حالا در لول های مختلف بودن و من از همشون یاد گرفتم. همشون اساتید من هستن. آهنگساز های اون دوره، تنظیم کننده های اون دوره، صادق نوجوکی نازنین و همه بزرگایی که من ازشون یاد گرفتم، دستشون رو میبوسم و جلوشون تعظیم میکنم به خاطری که به من آموختند و به خوبی